اگر توجه بکنیم به روزه، زمان این روزه رو خداوند وسیع قرار داده، از طلوع فجر تا غروب، خیلی وسیع و ممتد. بعد زمان دوم این عبادت رو دوباره 1 ماه قرار داده، رمضان. و زمان سومش را طول عمرت قرار داده. تو هر وقتی میتونید روزه رو داشته باشید، بجز در روزهای مشخص مثل روز عید. سبحان الله، روزه خاصیتی داره که قبلا هم گفتم، از صبح تا غروب حتی اگر خواب باشید بازم ثوابت منقطع نمیشه. اگر معامله بکنید، باز کسب حلال در کنار این عبادت، باز هم ثواب روزت باطل نمیشه. اگر خلا برای قضای حاجت برید، بازم ثواب کامل روزت رو دارید، بدون اینکه نقصی در روزت ایجاد بشه. مزاح سالم بکنید تا چه برسه که در این ماه به عبادت بپردازید. خداوند هم شب ماه مبارک رمضان رو با برکت ساخته و هم روزشو. 2 چیز به درگاه خداوند شفاعت میکنن برای این انسان روزدار در طول ماه مبارک رمضان. یکی خود روزه میگه ای رب، من طعام و شراب را منع کردم برای این بنده تو و مطیع من شد. خدایا مرا شفاعت بده در این بنده خودت. دوست داشتنی‌هاش رو ازش گرفتم، چون تو دستور دادی ازش بگیرم. تسلیم شد. آب شیرین و گوارا حلال فکر میکرد که سمه، کشنده است، ولی تا از آن میگفت دوباره گوارا میشد، براش میخورد، مینوشید، لذت میبرد. اما با فاصله 1 ثانیه اگر اشتباهی این آب به حلقومش روانه کرده بود، تهوع میکرد، اختف میکرد، میره بیرون، انگار که سمی وارد شده. ولی 1 ثانیه بعدش سبحان الله از آن میگه بسم الله علی برکت الله، اللهم لك صمت و علی رزقك افطرت.